طرز تهیه ورقه‌های تاکو در منزل. مواد لازم: آرد ذرت 200 گرم، آرد گندم 100 گرم، نمک 1 قاشق چایخوری، روغن مایع 2 قاشق غذاخوری، آب داغ به مقدار کافی. ابتدا در یک ظرف بزرگ آرد ذرت رو غلق بکنید. سپس آرد گندم رو نیز روی آرد ذرت غلق بکنید. نمک رو اضافه بکنید، روغن مایع رو نیز اضافه بکنید. مقداری از آب داغ رو اضافه کرده و با دستتون شروع به ورز دادن آرد بکنید تا به صورت یک خمیر در بیاد. در حین ورز دادن تا جایی که نیاز دارید از آب داغ به مواد اضافه بکنید. بعد از اینکه مواد کاملا به شکل یک خمیر در اومد، اون رو از کاسه در بیارید و روی یک سطح صاف به شکل استوانه‌ای فرم بدین. سپس با یک چاقوی تیز خمیر رو به 10 قسمت مساوی تقسیم بکنید. هر قسمت رو با دستتون ورز بدید تا به شکل گلوله گرد و صاف در بیاد. روی یک سطح صاف و تمیز رو مقداری آرد ذرت بپاشین و گلوله های گرد رو با استفاده از یه وردنه کاملا صاف بکنید. برای اینکه ورقه های تاکومون کاملا گرد و یه دست در بیاد، بعد از صاف کردن گلوله خمیر توسط وردنه یک کاسه به قطر تقریبی 15 سانتی متر رو روی خمیر برگردونید و با چاقو دور خمیر رو ببرید تا کاملا یک ورقه صاف و یک دست داشته باشیم. سپس ورقه آماده شده رو به آرامی با استفاده از یک کفگیر بلند کنید. روی یک سینی رو مقداری آرد ذرت بپاشید و ورقه رو روی اون قرار بدید. این کار رو برای تمام گلوله های خمیرتون انجام بدید. بعد از اینکه تمام ورقه ها آماده شد، با استفاده از یک چنگال روی ورقه ها رو سوراخ کنید. این برای این هستش که زمان سرخ کردن ورقه ها باد نکنه. سپس یک قابلمه رو تا نیمه از روغن مایع پر کنید و روی حرارت بالا گذاشته و اجازه بدید روغن کاملا داغ بشه. بعد از داغ شدن روغن، ورقه تاکو رو داخل روغن انداخته و اجازه بدید چند ثانیه دو طرفش سرخ بشه. سپس با استفاده از دو کفگیر دو لبه ورقه رو به شکلی که میبینید به شکل ایستاده داخل روغن نگه دارید و اجازه بدید که با فرم ایستاده ورقه تاکو کاملا سرخ بشه و فرم بگیره. حدود 1 دقیقه نیاز هستش که شما به این شکل هر ورقه رو داخل روغن نگه دارید تا شکل بگیره. دقت کنید که لبه ورقه های تاکو زیاد به هم نزدیک نشن، چون زمانی که این ورقه ها شکل میگیرن باید فضای کافی داشته باشن تا مواد تاکو داخل ورقه ریخته بشه. بعد از سرخ شدن ورقه و شکل گرفتن ورقه ها رو روی دستمال کاغذی حوله‌ای گذاشته تا روغن اضافیش جذب بشه. و به همین ترتیب تمام ورقه ها رو سرخ بکنید تا تمام ورقه ها آماده بشن. برای دستور پخت تاکو مرغ مکزیکی بسیار خوشمزه میتونید به توضیحات این ویدیو مراجعه کرده و یا قسمت بالای این ویدیو رو کلیک کنید. ورقه‌های تاکو آماده هستن. میتونید اینا رو داخل پلاستیک یا ظرف سربسته در دمای اتاق نگه دارید و هر موقع که خواستید ازشون استفاده کنید.